در مورد بدا صحبت میکردیم. احمد بودم. حالا شما میگه 1000 تا نشانی بوده، 999 تاش کامل شده. این کی حساب کرده 1000 تا بوده؟ من مثال زدم، میگم ائمه تمام علائم نه این شما اینطوری نگو، پس بگو از 1000 تا نشانی داره، از پیش خود نگو 1000 تا نشانی داره. مثلا میگم حال مردم آخر الزمان و علما، بدعت ها آشکار میشه، علما نمیدونم چی میشن، مردم چی میشن، زنها شبیه مردم میشن، مردم شبیه زنها میشن، نمیدونم این از حریص شدن به مال دنیا، نمیدونم اوناش زنان آخر از اون زمان. که عالما بد باشه، ببین عالم بد باشه او همیشه سابقا خیلی بد بودن، چیزی نو نیست. خب بله اون که مردم حریص بشه، مردم حریص بشه، اونم همیشه بوده. متوجه هستید؟ بله آره. میگم علائمی که ائمه گفتن تمامش اتفاق میفته، به این صورت نی که همش بدا صورت بگیره. مردم مثلا اگر یک وقتی بدا صورت پذیرفت، برادر عزیز، ائمه علیهم السلام فرمودن یک چیزی که ما برای شما گفتیم که این چنین میشود و آنچنان واقع نشد، خلافش واقع شد، شما بگید صدق الله و صدق رسوله، تؤجر مرتين، خدا به شما 2 مرتبه اجر میدهد. خب 2 مرتبه اجر میدهد. آره بله. مثلا در روایات ما زیاد داریم که با زوال دولت بنی عباس امام زمان علیه السلام ظهور میکند. خب این که زوال اونا خیلی وقت زوال کرده ولی ظهور نکرد دیگه، این شاید بدای حاصل شده. بنی عباس یه عده میگن بنی عباس این حکومت الان حکومت دجالی است. نه اونم خیلی معلوم نیست. بنی عباس ثانی، بنی عباس اصلا ثانیشان معلوم نیست، ثانیشان در روایت نیامده، مردم درست کردن. درست کردن، اینطوری واضح نیامده که ثانی.